افغانستان به خاطر شرکت در رقابت‌های بین‌المللی هندوستان میان 23 کشور امروز کابل را به مقصد دهلی نو ترک گفتند. مبارزان رشته مبارزات آزاد از سازمان WAXO کشور امروز راهی هندوستان شدند. مسابقات رشته مذکور در دهلی نو قرار است روز پنجشنبه آغاز شود و تا شنبه ادامه خواهد داشت. طی آن به نمایندگی از کشور ما 6 ورزشکار در اوزان مختلف و 1 مربی شرکت می‌ورزند. مسابقات بین 23 کشور جهان است. البته با میزبانی پیشرو شرکت می‌نماید. به تمریناتش اشاره کرده و نیز میگوید که تلاش می‌کنند تا برای افغانستان در این رقابت‌ها افتخار آفرینی نمایند. انشالله به خیر آمادگی خوب دارم و یک دستاورد خوب داشته باشم. در همین حال و بر اساس گفته‌های مسئولین، ورزشکاران کشور در مسابقات پیشرو با هزینه شخصی سفر می‌کنند و از سوی کمیته ملی المپیک و یا دولت برای آنها کمکی صورت نگرفته است. دوستان یک بخش از یا نهاد بودجه‌ای نبوده و تا هنوز حکومت افغانستان هیچ پولی را در اختیار کمیته ملی المپیک قرار نداده. بنان در راستا کمیته ملی المپیک افغانستان نتوانست از نگاه مادی همکار ورزشکارا شود. دهلی نو برگزار می شود که ورزشکاران ما در اوزان 54، 63، 65، 70، 75 و 80 کیلوگرم برابر حریفانشان بر رقابت خواهند پرداخت. خبرهای جهان در وقفه کوتاه.